प्यार मेरा मेरी कोई दुआ रब सुनदा है ना यादां ओदियां च मर जाना मैनू जग तो भी हुण दस की लेना लौट आएगा प्यार मेरा एतबार वेखी किथे टुट जावे ना जाओ मेरे सोने यार तू रखी है ख्याल तू प्यार साडा भुल जाए ना به من گفت که میخوام جونیدو ببینم صداشو بشنوم میخوام تو چشماش عشقو ببینم و توشون غرق شم جدی؟ آره بعدم خبر نداری همش داره از این حرفا میزنه میگه جونید اینطوریه جونید اونطوریه جونید اینو دوست داره جونید اونو دوست داره اینطوری میکنه اونطوری میکنه آرشین بس کن دیگه اگه همچین حرفایی بود خودم بهش میگفتم تو نمیخواد فیلم بازی کنی پس خودت بهم بگو منتظر چی هستی؟ آره ببین بیچاره چقدر بی‌تابته میخواد ازت بشنوه که ازش تعریف میکنی خیلی وقته. باشه اگه میخوای خودم ازت تعریف میکنم خب پس میگم صدات خیلی قشنگه و من با جادوی صدات زندگی میکنم واو ممنون که ازم تعریف کردی. این جمله هم که گفتی من با جادوی صدات زندگی میکنم این همیشه یادم میمونه. ممنونم. جونید تازه خیلی چیزای دیگه هم گفته پشت تلفن بهت میگم حتما بهم بگو برای اینکه حرف زدن با ایشون واقعا سخته. لطفاً با منم عکس بگیر. بله بله چرا که نه حتما. عکس بله سلام سلام. اومدی؟ آره من اومدم. شیری یا روبا؟ شیر اونقدر پول آوردم که همه مخارج خونرم بدیم باز کلی پول برامون میمونه. خدا رو شکر پول رسید. حالا زود پول منو بده که خیلی از کارام رو زمین موندن. به همه کلی پول میرسه. راستی عدنانم به هم میگفت که خیلی پول نیاز داره. میبینی؟ مامانت بیشتر از همه حواسش به اون پسره الدنگه. عدنانو ول کنید بابا این دفعه باید به من 2 برابر پول بدین. شرمندم دخترم سر بوتیک خیلی پول خرج کردم دیگه چیزی بهت نمیرسه. آخه چرا همه پولو که شما ندادین یه مقدارش هم خودم جور کردم. اوهو خودت جور کردی؟ خب بقیه پولم خودت جور میکردی. چرا به بابات زحمت دادی؟ بابا این فقط همینطوریه. پاشو برو تو اتاقت. دیدیش؟ اونقدر آزاد گذاشتیش سرکش شده. اصلا چه نیازی هست که کار کنه ها؟ بگیره بشینه تو خونش برای خودش کیف کنه بعدم بره سر زندگیش. باشه ولش کن حرف میزنم بچه است. حالا بگو پول منو کی میدی؟ قصه نخور همه فردا به پولشون میرسن. باش برم اینو یه جا بسرم. بابا عجب آهنگی عالیه بذار همونجا باشه. بابا من از این خواننده خوشم نمیاد. میگم که این پروینه رو گوش کنیم صداش خیلی قشنگه. دخترم همش داریم پروین رو گوش میدیم به این آهنگ جدیدا گوش کن اینا خیلی زحمت میکشن. همونجا بزن همون نه خوشم نمیاد. به به چی شده خوب شلوغکاری میکنید ها؟ آقا احمد الان که حالت حسابی خوبه موقع تلویزیون دیدن. باز این مصیبت افتاد به جونم. داشتم به این فکر میکردم آقا احمد هر کاری یه وقتی داره یه سنی داره. علاقه که باشه سن هیچ اهمیتی نداره عزیزم. آخه تو که خودت میدونی من همه عمرم عاشق خوانندگی بودم عزیز من. آخه این کجاش بده؟ میدونم چقدر علاقه داری ولی حداقل حواست به بچهای جوونت باشه اگه حواست به خودت هم نیست. ولی مثل بچه‌های جوونت دارم تو کار و کاسبی تو تحمل میکنم. خاک بر سرم این چه حرفیه؟ کمک به خلق خدا عبادتای منو میگه کار و کاسبی آره؟ خب همین حرفا رو میزنی که حالت از کار من به هم میخوره دیگه. آهان من مریضم دیگه تو که نیستی اصلا. آره معلومه کل روز اینطوری بشینی رو مبل تلویزیون ببینی که چیزیت نمیشه ولی شبا اینقدر نفس میزنی عبادتای منو خراب میکنی. زویا تو هم همینی تو هم تو این کارای شیطانی همینقدر شریک. استخاره من به خاطر صدای نحس این خراب شد. خیلی خوب این کار کاسبی تو تمومش کن. استخاره اینجوری نیست که بشینی رو تخت و انجامش بدی.
آره مامان، منم متوجه نمیشم چطوری جواب مردم رو همون موقع میدین. راستش رو بخوای دخترم، من خودمم نمیفهمم. همه عمرم اینطوری تو کتابا خوندم که شب بعد از نماز عشا 2 رکعت نافله میخونی، دعای استخاره رو میخونی، بعد به پهلوی راست میشی و میگیری میخوابی. اشاره‌ای که توی خواب دریافتش میکنی و اونجا بهش میگن استخاره. ولی میگن کسی میتونه استخاره کنه که خودش کار داشته باشه. من این چیزا رو بیشتر و بهتر از تو میدونم، ولی من راه خودمو برای حل مشکلات مردم، کاراشون، مسائلشون و درگیریاشون دارم احمد آقا. تو که کاری جز مخالفت با من نداری مرد. بفرمایید خانوم، مریدات ببین چه کردن. کادو فرستادن برام. بیبی چند تا خانوم برای استخاره اومدن. این هدیه ها برای شما آوردن. کسایی که مشکلاتشون به خاطر عبادتهای من حل میشه، کسایی که دلشون رو آروم میکنم، اونها عشق و ارادتشون رو اینجوری ابراز میکنن. من که از کسی چیزی نمیخوام. دیگه بسه. تو که به جز مسخره کردن من کار دیگه ای بلد نیستی. اوف. شما دوتا اسمتون رو نوشتین و بعد این همه روز اومدین؟ خب آخه درگیر کارهای عروسی بودیم بیبی. امروز به رخساره گفتم پاشو بریم ببینیم جواب استخاره چیه. شما که میدونید تو خونه عروسیه، مهمونا همش میرن و میان. فقط برای همین دیر شد. بیبی من یه پسر بیشتر ندارم. لطفاً دعا کنید این ازدواج به خیر و خوشی بگذره. ببین من استخاره کردم برات. چیزی هم که الان میخوام بگم دوتاتون خیلی خوب گوش کنید. ازدواج پسر تو با دختر تو به صلاح نیست. بیبی چی دارید میگید؟ شما که بهمون گفتین جواب استخاره درست در میاد. من چی کار میتونم بکنم؟ این نتیجه استخاره است. بعدم این استخاره رو که دیدم سرم گیج رفت اصلا. حرفمو گوش کنید. این ازدواج رو همینجا تموم کنید. برای پسرت اصلاً خوب نیست. بیبی این چطور ممکنه؟ کارت عروسی رو چاپ کردیم، همه کارامون رو انجام دادیم. کارت عروسی به کارت عزا تبدیل میشه. من گفتم، برای همین میگم این ازدواج رو کنسل کن. کار من این بود جواب استخاره رو بدم که دادم. دیگه میل خودتونه. اینم بدون که این خواست خداست. خدا هم همه کاراش یه مصلحتی توشه. آخه بیبی هیچ راه حلی نیست. چرا هست؟ اون یکی دختر تو بده به پسر این. ولی بیبی دختر و پسر خیلی همدیگر رو دوست دارن. آخه این چطور ممکنه؟ همینه که مصیبت به بار میاد. دختر و پسر همدیگر رو دوست دارن و مادر و پدر مجبورن براشون عروسی بگیرن. برا همین این نتیجه در اومده. خیره. من نتیجه استخاره رو گفتم. اگه خلاف استخاره عمل کنید مسئولیت ضررشم پای خودتونه. خدا به خیر بگذرونه. این کارو نمی کنم. فقط یه پسر دارم. باش همچین کاری نمی کنم. نمیتونم با این ازدواج زندگیشو نابود کنم. من بلال در حضور خداوند متعال این قول رو همینطور که الان دست سارا رو گرفتم برای همیشه دستش رو محکم میگیرم. اصلا میدونی که زن و بچه دارن تو چه شرایطی زندگی میکنن؟ اگه تو نمیخوای منو طلاق بدی خودم پرونده طلاقو باز. سلام. چطوری؟ خوبه. خوب شد به هم زنگ زدی. باید یه چیز مهمی رو بهت بگم. به به. چی شده؟ حواس کردی با هم حرف بزنی؟ گفتم شاید بازم سرت شلوغه، داری دعا میخونی. چه میدونم بالاخره. داری مسخره میکنی؟ نه اصلا. جدی میگم. حرف زدن باهات چیز کوچیکی نیست. باور کن. باشه جنید، حالا جدی باش. واقعا با یه چیز مهمی رو بهت بگم. من کاملا جدیم. چی شده؟ حرف بزن. جنید، الان از یه مشکل بزرگ نجات پیدا کردم.
چی شده؟ چیزی نشده، ولی اگه بشه واقعا خیلی بد میشه. خب چی شده که اینقدر ناراحتی و داری منو میترسونی؟ بگو دیگه. امروز داشتم با بابام تلویزیون میدیدم، یه دفعه کنسرت دیروزتو پخش کرد. اگه میدید اون وقت چی؟ داری میخندی؟ خب چی کار باید بکنم؟ اینی که گفتی الان مشکلش چیه؟ باید نگران باشم دیگه. اگه تو تلویزیون ببینتت اون وقت چی؟ خب تو که نذاشتی ببینه. تازه اگرم میدید شاید منو میپسندید ها؟ جنید میدونی داری چی میگی دیگه؟ آره چطور؟ ببین من خوانندم. حالا این موضوع رو تا کی میخوای پیش خانوادت مخفی کنی خدا میدونه. باید ببینم تو باهات حرف بزنم. باشه. پس میای منو ببینی؟ آره این حرفا رو باید حضوری گفت. باشه پس بگو که همو ببینیم. فردا امتحان امفیل دارم، برات آدرس رو میفرستم، لطفاً بیا همونجا. حتما میام. باشه فعلا برم، باید درس بخونم. زویا با این همه درس خوندن میخوای چی کار کنی؟ آخرش که باید ازدواج کنی نه؟ جنید چرا مثل این پیرزنا حرف میزنی؟ بعدش هم تو این خونه فقط درسی که میتونم آزادانه بخونم و همچنین آزادانه کنسرت منم میای. خیلی خوب بس جنید، اگه دست تو باشه میای اینجا و قضیه رو به همه میگی. جدا؟ اگه تو بخوای همین امروز میام میگم. نه لازم نکرده. خیلی خوب دیگه برو، درس دارم. فعلا خدافظ. مامان کی برای خواستگار میرید خونه سنم؟ میرم، یکم صبر کن. قضیه ازدواج اینقدر عجول نباش پسر. نمیتونم بیشتر از این طولش بدم. هر روز ازم میپرسه پس کی میایید خواستگاری؟ میریم، بذار استخارمو بکنم. کی استخاره میکنید؟ دعاهام که تموم شه استخاره میکنم. موضوع سر چیه؟ مادر پسر چی میگن؟ هر چی که هست اگه تو دخالت نکنی بهتر. خب معلومه که اصلا دخالت نمیکنم، چون که تو خیلی پسرتو لوس کردی. چرا نکنم؟ بعد اون همه نظر و نیاز خدا این نعمتو بهم بخشیده. اونقدر اینو خاصی و به خدا نزدیک شدی که از هممون دور شدی. فقط متاسفم یه چیزایی میگی آدم شاخ در میاره. سورپرایز! وای اینجا چی کار میکنی؟ نرفتی دفتر؟ چقدر سوال؟ خب عجیبه، واقعا سورپرایز شدم. داشتم میرفتم دفتر، از اینجا رد شدم اومدم ببینمت. خوبه. چی کار کنم دیگه؟ بدون تو نمیتونم کاری انجام بدم. این همه حرف زدی، حالا من میخوام یه چیزی به تو بگم. خیلی خوشم میاد باهات قهوه بخورم، میدونستی؟ اینطوری نگو، وگرنه بدون تو دیگه قهوه نمیخورم. خب؟ عالیه، چی از این بهتر، دیگه از این به بعد همش با هم قهوه میخوریم. برکس. راستی زویا خیلی ازت خوشش اومده، مخصوصا وقتی که فهمید تو یه طراح مدی. خیلی هیجان داره ببینتت. خب چرا با خودت نیاوردیش؟ آره عزیزم، همینطوری میخواد یه لباس واسه خودش بدوزه. میدونم که واقعا دلش میخواد یه طراح مد شه. این روزا هر دختری دوست داره فشن دیزاینر بشه. شب بیارش پیش من، برای همه لباساش یه طرح میدم. باشه، بیا بریم یه قهوه بخوریم. الان که نمیتونم، کار دارم. پس الان چی داشتی میگفتی؟ تو فعلا برو.
برو دیگه، زود برو سر کارت. من نمیتونم بوتیکو ول کنم. برو. چرا نمیتونی؟ برو ببینم. خدافظ. خیلی خوب، باشه، خداحافظ. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بیبی، ما جدیدن خونمون رو ساختیم. شوهر و پسرم به سختی تونستن خونمون رو درست کنن. میدونید که تو این اوضاع گرونی چقدر سخته برای خودت خونه بسازی. چندین سال مسجلی کشیدیم و اذیت شدیم. الان تو خونه خودمون یکم آرامش داریم. خونه بزرگی ساختیم. خیلی خوبه. مبارک باشه. از چهرت معلومه برای خونه بزرگ خوشحالی. فقط بیبی، شما الان بگید کی بریم تو خونه جدیدمون؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. استغفر الله، استغفر الله. خدا به خیر کنه. خانم خونتو کجا ساختی؟ بیرون از شهر ساختیم. شما نمیتونید برید اونجا. چی شده بیبی؟ اونجا یه اتفاق بد میفته. جونتون در خطره. آخه بیبی، ما همه دار و ندارمون سر اون گذاشتیم. الان کجا بریم؟ ببین، من بهت گفتم اگه بری دیگه خودت میدونی خیلی ضرر میکنی. مسئولش هم خودتی. حتما یه راهی هست. آره، راه داره. ممکنه. خیلی باید دعا کنم. باید حلش کرد. خب بیبی، با هم بیاید بریم خونمون. بیاید اونجا دعا کنید. بچه‌های کوچیک دارم. چطوری میتونم با این خطر زندگی کنم؟ وقتی اومدن من لازم باشه خودم میام. فعلا دارم بهت دعا میدم. بیرون خونت آویزونش کن. یه آب دعام بهت میدم. 4 طرف خونت بریزش. بیبی، این دعا کی اثر میکنه؟ فعلا که خیلی باید دعا کنم. خیلی دعا باید بخونم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اینو باید بریزی تو خونه. ممکنه 2 ماه طول بکشه، ممکنه 4 ماه یا شاید هم 6 ماه. دعا هیچیش معلوم نیست. خب بیبی، من اون 6 ماه باید کجا برم؟ با 1000 تا امید اون خونه رو ساختم که دیگه کرایه ندم. یه کاری بکنید. ببین خانم، من بهت گفتم حالا اگه میخوای تو اون خونه بری دیگه مسئولیتش با خودت. چشم چشم، شما بخونید. دعاهای شما خیلی اثر دارن. دعاتون رو شروع کنید. با این همه درس چی کار میکنی؟ آخرش هم که باید دعا بخونی. برای نجات از دعاهاست که میخوام امفیل بگیرم. چی شده؟ انگار خیلی خوشحالی. آره، یه خبر خوب واسط دارم. چه خبری؟ سنم میخواد ببینتت. جدی؟ سنم میخواد منو ببینه؟ آره خودش میخواد ببینتت. گفت بی صبرانه منتظر قرار حضوریه. خیلی هیجان داره. باشه، حاضر میشم. آره حاضر شو، منم میبرمت ببینیش. ولی زویا، حواست به یه چیزی باشه. سنم درباره خونمون و مامان هیچی نمیدونه. منم نمیخوام چیزی بفهمه. برای همین لطفاً چیزی نگو که حس بدی پیدا کنه. میفهمی که چی میگم؟ متوجه دیگه نه؟ باشه. اون خیلی مستقله. اصلا نمیتونه فکرای افراطی رو قبول کنه. باشه داداش، من چیزی بهش نمیگم که تو ازدواجتون مشکلی پیش بیاره. نمیذارم پیش بیاد. خب زایا، این روزا چی کار میکنی؟ تو مطالعات اسلامی فوق لیسانس گرفتم. الانم میخوام امفیل بگیرم. خواهر من خیلی باهوشه.
همیشه تو کلاس شاگرد اول بوده. خیلی خوبه، ولی اگه میخوای امفیل بگیری باید بری خارج، چون تو خارج این مدرک ارزشش بیشتر. مامانم که نمیذاره تنهایی برم خارج. یادم قبلا که میخواستی بری. برای امفیلو میگم. نمیدونم چرا نرفتی. آه، ولی به نظرتون خاله زیادی سخت نمیگیره؟ آخه این روزا همه میرن خارج. مگه نه؟ درست نمیگم؟ آره، حرفت که درسته، ولی چی کار میشه کرد؟ آخه ما نمیتونیم بدون زویا زندگی کنیم. خیلی دوستش داریم. اینا همش حرفه یا واقعا دوستش داری؟ بفرمایید. داداشم واقعا خیلی دوستم داره، خیلی مراقبمه. برای همینه که نیاوردتت اینجا. خیلی دوست داشتم ببینمت. منم همینطور. خیلی هم خوشحالم که دیدمت. اما این میگفت که خیلی دوست داری فشن دیزاینر بشی. آره، خیلی زیاد. حتی میخواستم دوره های طراحی هم بخونم. هنر و طراحی عشقم بودم. جدی؟ خب پس چرا انجامش ندادی؟ همون، به خاطر مامانم فوق لیسانس گرفتم. تو به همه حرفای خاله گوش میدی؟ یعنی جلوی خواستتو گرفتن، فداکاری کردن، حرف کس دیگه یا گوش دادن چیز کمی نیست. سنم لباسای بوتیکو نشونش ندادی. من انقدر از کارا تعریف کردم. مگه نه زویا؟ خیلی زیاد؟ خیلی ازتون ممنونم آقای معین. زویا بیا لباسا رو نشونت بدم. اینو ببین، این لباس همش کار خودمه. وای، این یکی هم خیلی دوستش دارم. خیلی لباس قشنگیه. خوشت اومد؟ یه کاری کن، این هدیه رو قبول کن. نه ممنون. چی شد؟ اینقدر بزرگ دارم میدم بگیرش. نه من. تو بهش بگو معین اولین بار اومده بوتیک من. زویا دست سنمو رد نکن، به عنوان هدیه قبول کن دیگه. داداش این آستین نداره. شرمنده سنم. زویا میگه این آستین حلقه ایه. تو حلقه ای نمی پوشی؟ اشکالی نداره. فردا میفرستمش پیش خیاط برات آستینش رو بدوزه. ممنون سنم. قابلتو نداره، بیا بقیهش رو ببینیم. بگو ببینم خوشگله. ببینی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شو داد، به همون قیمتی که تشنه های کربلا پرداخت کردن. مامان، معین میخواد پس فردا با خانواده‌اش بیان اینجا. دارن میان خواستگاری؟ خواستگاری هم میکنن، ولی فعلا میخواد شما پدر و مادرش رو ببینی. باشه، خیلی خوبه. 2 خانواده هم فرصت میکنن که همدیگر رو بشناسن، ولی تو واقعا میخوای باهاش ازدواج کنی؟ چرا اینقدر عجله داری؟ هنوز که استخاره نکردم من پسرم. اشکالی نداره مامان، بعداً میشه استخاره کرد. الان فقط میخوام سنمو ببینید، همین. مطمئنم خیلی ازش خوشتون میاد. پول و پله دارن که آدمای معمولی هن. به بدبختی از فقر نجات پیدا کردیم. میخوام با هر کی ازدواج کردی فقط عشق کنی. نگران نباش، اونا خیلی پول دارن. برای همه چی برنامه ریختم، واسه همین میخوام ازدواج کنم. معین کار باباشو میچرخونه، تک پسره و نمیخواد بهش حساب کتاب پس بده. خودت خوب میدونی که قبل از خواستگاری حتما استخاره میکنم. مامان، مگه حالا میخوای واسم خواستگاری بری؟ الان فقط میخوای سنمو ببینی، همین. وقتی خواستی واسم خواستگاری بری استخاره کن. اما مامان، از حالا یه چیزی بهت بگم ها. چه استخاره واسه سنم خوب بیاد چه نیاد، من فقط با خودش عروسی میکنم. معین دقیقاً همون آدمیه که دنبالش بودم. یه شریک عالی. ازم سوال جواب نمیکنه، انقدر دوستم داره که نگو. تو مشت خودمه، هر کاری بخوام همون کارو میکنه. معین خوب میدونی که همه تصمیمات این خونه رو من میگیرم. کسی هم رو حرفم حرف نمیزنه. بله میدونم، بعدشم همیشه به تصمیماتتون احترام گذاشتم. ولی مامان، این دفعه شما باید به حرفم گوش کنین. موضوع زندگی من مامان. با کلی نظر و نیاز تو رو از خدا گرفتم. دعا میکنم خدا همه خواسته ها تو اجابت کنه. حالا خونه سنم میان یا نه؟
باشه پسرم، هر وقت بخوای میام. این که خیلی خوبه. من خودم دنبال یه پسری بودم برات که رو حرفت اصلاً حرف نیاره. زنجایی خوشبخته که شوهرش بهش گوش بده. قشنگ نیست؟ خیلی قشنگه. معین یه دختری رو خیلی میخواد. هفته دیگه میخواد ببرتمون که مامان باباش رو ببینیم. خیلی خوب. این که خیلی خوبه. ما همین یه پسر رو داریم. بسم الله بگو. خوشحالی اون خب خوشحالی ماست. من که میگم هر کی دوست داره عروس این خونه بکنش. آره ولی یکم نگرانم. نگران؟ آخه چه نگرانی؟ مگه دختره بده یا اینکه خانواده‌اش بدن؟ نه اینطوری نیست. خانواده‌اش خیلی خوبن. وگرنه معین چطوری بهمون میگفت؟ پس نگران چی هستی؟ نگرانیم از اینه که معین اون دختره رو خیلی میخواد. به نظرم این که میخوادش که خیلی خوبه. میدونی وقتی که با هم خوش باشن خب این باعث سرفرازی ماست. میترسم اگه استخاره خوب در نیاد اون وقت چی میشه؟ خاطر خانم، آدمایی که استخاره نمیکنن کار اونا رو هم خدا پیش میبره بابا. من که اصلا میگم هر کی که بیشتر به خدا توکل کنه میدونی کاراش آسونتر و بهتر پیش میره و بهتر انجام میشه. تو مشکل منو نمیفهمی. بحث بیفایده است. با عدنان حرف زدی؟ آره حرف زدم. کاری نداشت. برای همینم گذاشت رفت بیرون. بابا بچه است. وقتی گشتن و چرخیدنشه. برای کار حالا وقت داره. خب آخه دیگه بچه نیست. باید بفهمه که چه وظایفی داره. براش پول فرستادی؟ میگفت خیلی لازم داره. فاکتور هتلشو دیدی؟ خودش که رفته بود هیچ 3-4 تا از دوستاشو برده بود. 9 لاک پول میخواد. باشه خب بفرست براش. این پول قسمت اون بچه است. روزایی که دست تنگ بود و یادته؟ این که قسمت بچه ها نیست. این میوه زحمت خودمه که تو و بچه ها راحت دارین خرجش میکنین. عین خیالتونم نیست. خب پول برای خرج کردن دیگه. اون روزا تموم شد که من یه ذره پول جمع میکردم و آخر سال میفهمیدم که فقط 4000 روپیه دارم. برای چی اینقدر از بچه ها داری طرفداری میکنی؟ یه جوری داره عیاشی میکنه انگار من وزیرم. عادت کرده با پولات خوش بگذرونه. بذار کیف کنه، خودشو خالی کنه. برای محرومیت خودت بچه هامو تنبیه نکن. آره من برای شماها ماشین چاپ پولم. برای چی کسی رو تنبیه کنم؟ باشه تو عصبانی نشو. اومد باهاش حرف میزنم. چای تو بخور. چی فکر کردی تو؟ فکر کردی با حرفای تو سر عقل میاد؟ الان که دیگه بچه نیست. باشه ولش کن. داشتی از دفتر میگفتی که میخوای جابجا شی. چی شد؟ همه کاراش انجام شد. من آدرس خونه خودمونو جای آدرس شرکت دادم به اونا. الان 4 لاک اجاره یه دفتر برای خودمون میاد. خیلی عالی شد. خیلی خوب شد. دیگه ما، خدمتکار ما، دفتر ما، خونه ما. خوبه. چه استخاره واسه سنم خوب بیاد چه نیاد. من فقط با خودش عروسی میکنم. خیلی دوستش دارم مامان. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. خب پسرم این روزا چی کار میکنی؟ راستش این روزا تو کار واردات و صادراتم. خیلی خوبه که کار کاسبی خودتو داری پسر. کار و بارت خوب پیش میره؟ بله خدا رو شکر درآمدم بد نیست. دخترتون کجاست؟ نمیدونست ما داریم میای؟ نه منتظرتون بود ولی یه دفعه از بوتیک زنگ زدن که مشتری اومده. برای همین اونم رفت. زود بر میگرده. منظورتون همون مغازه لباس دیگه؟ نه دخترم کارش فشن دیزاینه. معین بهتون نگفته بود که سنم فشن دیزاینره؟ نه راستش خوشم نمیاد که دختر رو بیرون کار کنن. دختر تو خونه باشه بهتره. خاطر خانوم شما دارید از چه زمانه‌ای حرف میزنید؟ امروز دختر و پسرها همه یه اندازه حق دارن. بعدش هم ماشاءالله دختر من تحصیل کرده است.
ولی بازم به نظرم بهتر دختر تو خونه باشه. باید یکم کنترلشون کرد. سلام به همگی. ببخشید که دیر کردم، راستش از بوتیک زنگ زدن، واسه همین مجبور شدم برم. چطوری خاله جون؟ عمو شما چطوری؟ خیلی بهترم دخترم، خوبم خدا رو شکر. من به معین گفتم میخوام خانواده‌تو ببینم، خیلی دلم میخواست ببینمتون. پس برای همین منتظرمون شدی؟ نه عمو جون، منتظرتون که بودم، ولی مشتری زنگ زد دیگه رفتم. مامان پذیرایی کردی؟ دخترم مهمونای مخصوص خودت بودن، منتظر تو بودیم. باشه الان میام. خاله چرا زویا رو با خودتون نیاوردی؟ زویا فردا امتحان داره، داشت درس میخون. منم خوشم نمیاد دخترای مجرد و الکی از خونه ببرم بیرون. زویا بیشتر تو خونه میمونه. اصلا ازت توقع نداشتم معین. همچین دختری رو میخوای عروس این خونه بکنی؟ آره؟ سنم چه مشکلی داره؟ مشکل تو نمیفهمی. کور که نیستم، همه چی رو میبینم. مامان بی خود عصبانی شدین. چقدر خانوادش بهمون احترام گذاشتن. هر کی تو خونش مهمون میاد احترام میذاره، مخصوصا مهمونایی که خواستگار دخترن، همه بهشون احترام میذارن. سنم چقدر داشت با محبت و صمیمیت باهاتون حرف میزد. صمیمیتش بخوره تو سرش. کی با خانواده شوهر آیندهش اینطوری حرف میزنه؟ نه شرم، نه حیا، نه ادب، نه فرهنگ. لباساشو دیدی؟ استغفرالله، هم سرش چیزی نبود هم بازوهاش لخت بود. پس شما چی میخواین؟ مثل عهد بوق لباس بپوشه؟ شال بندازه و با خجالت باهاتون حرف بزنه؟ مامان زمانه عوض شده. این روزا هیچ دختری خجالتی نیست. یعنی زمانه اینقدر عوض شده که شرم و حیارم از دخترها گرفته؟ مامان باید با زمانه پیش رفت. الان هیچ دختری مثل قدیم فکر نمیکنه. معین، گوشاتو خوب باز کن ببین چی میگم. این خونه اصول و طریقه خودشو داره. هر دختری که بیاد تو این خونه باید به رسم و روش ما زندگی بکنه. بگو ببینم، چرا بهم نگفتی اون دختر لباس میفروشه؟ ها؟ لباس میفروشه بعد خودش یه دست لباس کامل تنش نبود. چی شد مامان؟ زن داداش سنم چطور بود؟ از داداشت بپرس چطور بود. این قدم زن داداش من داداش نکن. زن داداشت که نشده. داداش چی شده؟ شما چرا اینقدر عصبانی؟ ایوا، بابا اون دختر لباس میفروشه، تو لباس فروشی وای میسه. چی بهش میگن؟ بوتیک. بالاخره لباس فروشیه دیگه. این پسر چیزی بهم نگفت. نمیتونم همچین دختری رو عروسم کنم. آهان، زن داداش سنم بوتیک داره؟ چه خوشت اومد داره؟ انگار از همه چی هم خبر داری. نرفتی ببینیش که؟ نه مامان، با داداش نرفتم اونجا، اسمشم شما گفتی. چه افتضاحی. دوتا مادر و دختر پسر معصوممو گیر آوردن. باباشون هم انگار خیلی طمع داشت. ولی مامان، داداش خیلی زن داداشو دوست داره. این که عشق و عاشقی نیست، یه حس گذراست. زود تموم میشه، الکیه. چطوری همچین دختری رو براش بگیرم؟ زندگی ما و اونا خیلی با هم فرق داره. اصلا به هم نمیایم. هیچ وقت نمیذارم این ازدواج سر بگیره. به نظرت خانواده‌اش چطور بودن؟ والا من اصلا خوشم نیامد اگه راستشو بخوای، چون آدمای کوتاه فکریان، هنوزم درگیر حرام و حلالن. به نظرم مامانش خیلی عجیب بود. تا حالا یه زن اینقدر مذهبی ندیده بودم. مذهبی نبود، اداش بود. دیدی سنمو که دید چطوری رفتار کرد؟ فکر کنم از سنم اصلا خوشش نیامد. سنم پسرشونو خیلی دوست داره، همش داره ازش تعریف میکنه. معلوم نیست پسرشون چی داره. من میتونم برای سنم یه پسر از این پولدارتر پیدا کنم. بعدم چیزی که ظاهرشون نشون میده انگار خیلی اهل بریز و به پاش نیستن. آدمای ساده ایین، ممکنه همه چی رو پنهون کنن. بابا پنهون بخوره تو سرشون. من دارم از درآمد حرف میزنم، اون از حرام و حلال میگه. بعدش همین کار کاسبی نمیتونه اونقدر درآمد داشته باشه. این هرچی در میاره همونو میده مامان باباش. سنم هم که فقط به فکر سود و ضرر خودشه. تو حالا یه صحبتی با سنم بکن. نه بابا نه، من حرف نمیزنم. تو میدونی که چقدر دخترت لجبازه. وقتی به یه چیزی گیر بده باید تا تهش بره. من حرف نمیزنم باش.
این دوستت هیچ وقت به من دست نمیده. چی فکر کرده؟ که اگه یه وقت بهم دست نده من میمیرم، یا اگه بخواد بهم دست بده یه وقت دستش کثیف میشه بهم توضیح بدی چرا؟ نه اینطوری نیست. خب اگه اینطوری نیست پس چطوریه؟ ویل کن حالا، بذار هر طور راحتی باشی، اذیتش نکن. من مشکلی ندارم، بعدش هم من خوششانسم. برای یه لحظه دیدنم، یه دست دادن باهام 1000 تا دختر حاضرن جون بدن. بعدش جدی؟ ایشون با اینکه به این همه دختر دست دادی بازم خیالت راحت نشده؟ نه، خیالم از دست دادن به تو راحت نشده. فکر کنم هیچ وقتم این خیالت راحت نشه. خداییش این ظلمه. هرشین تو داری میبینی دیگه. آره دارم میبینم. شما دوتا به دعواتون ادامه بدین، من میرم آب بخورم. شما آب نمیخوای؟ نه. دیگه چی شده؟ از چیزی ناراحتی؟ زویا میدونی که بدون حرف زدن باهات نمیتونم زندگی کنم. اگه نتونی همیشه با هم باشی اون وقت چی؟ آخه چرا انقدر چرت و پرت میگی؟ چرت و پرت نیست، دارم حقیقت رو میگم. چیزی که گفتی هیچ ربطی به حقیقت نداره. حقیقت اینه من تو رو دوست دارم و همیشه هم تو رو میخوام زویا. میدونم که ممکن نیست. چرا ممکن نیست؟ من خیلی آدم خاصیم، یعنی کاروبار دارم، تحصیل کردم، خیلی خوب دارم پول در میارم، تازه خوشتیپم که هستم. چرا ممکن نیست؟ تو که خانواده‌مو میشناسی، هیچ وقت نمیذارن ما با هم ازدواج کنیم. اگرم بخوای با هم ازدواج کنی باید کاروبارتو بذاری کنار. آره انگار قبلا نمیدونستم ولی الان دیگه خوب فهمیدم. امروز با تیپم مشکل داره، فردا با کارم مشکل داره، بعدم از نشست و برخاستم، غذا خوردنم، از همه چی میخواد گله کنه. ببین بذار یه چیزی بهت بگم، نمیتونم خودم رو عوض کنم. من کی گفتم خودتو عوض کنی سنم؟ من فقط دارم میگم وقتی میای جلوی اون یه لباس خوب بپوش که اونم بپسندتت، همین. پس میخوای جلوی مامان بابات فیلم سنتی بازی کنم؟ من ازم بر نمیاد مویی. من میخوام با تو ازدواج کنم، با تو زندگی کنم، نه با اونا. تو منو بپسندی همین برام بسه. بعدش هم آره، اگه مامانت با هم مشکل داره عیبی نداره، برو بهشون بگو تصمیمتو عوض کردی، یکی دیگر رو واسط پیدا کنن، عیبی نداره، خیالت راحت. من تصمیممو گرفتم، فقط میخوام با تو عروسی کنم و گردم با هیچ کس دیگه ازدواج نمی کنم. امید به اینه که بعد ازدواج همه چی درست بشه. فکر کنم وقتشه که بریم. दूर हो गया है प्यार मेरा, मेरी कोई दुआ रब सुनदा है ना। यादां ओदियां च मर जाना, मैनू जग तो भी हुण दस की लेना। लौट आएगा प्यार मेरा, एतबार DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.